سلام همه دوستای خوبم. چطورید بچه‌ها؟ کیاوش رحمتی هستم و امروز اومدیم واسهتون یه میکروفون درست کنیم. حالا بچه‌ها نمیدونم این میکروفون درست میشه یا نه. هیچی هم نمیخوایم، فقط یه هندزفری میخوایم، یه هندزفری قدیمی. هر چی اگر میکروفونتون بزرگتر باشه بهتره. حالا من میکروفونم میخوایم بچه‌ها، میکروفونش اینقدره، حالا نسبتاً از هیچی بهتره. بریم ببینیم وسایل لازمون چیه. بریم و برگردیم. خب بچه ها ببینید وسایل لازم ما تقریبا نیم سیم یه کابل هندزفری سرش باشه. کابل هندزفری نیاز داریم و همون میکروفون که بهتون نشون دادم مینا میذارم اینور اونجا چون شلوغه یه کمی اینور گم نشم. یه از این چیزا هندزفری هست، همینا که میکروفون داخلش جا میگیره. از اونو آوردم، گفتم اگر میکروفونمون درست شد جاش بدیم داخل این. خب بچه اولین کاری که میکنیم ببینید، سر اینو با فندک حرارت میدیم که بسوزه. خب بچه‌ها دیگه هیچی لازم ندارم، دیگه کارمون الان تموم میشه. 2-3 ثانیه گرفتم فیلمو، مدل وارنش ریزم استفاده نکردم. کجا ریزا رو استفاده نکردم اصلا. خیلی وارنیش خوبی هستن اینا که من خریدم، وارنیش ها واقعا خیلی خوبی هستن. خب اینو میارم، دو تیکه ازش برش میدم، بله این وارنیش ها ما میندازم داخل این چون این سیمش بلندتره. بله اینو میارم اینجا، اونم همینطور. خب بچه ببینید، مشکی به مشکی، قرمز به قرمز، یعنی مثبت به مثبت، منفی به منفی. قشنگ دیگه بپیشون که دیگه در نمی. گفتم دوباره من به خاطر ریم لین کاری نمی کنم، من میپیشونم میزنم. شما اگر ریتون خرابه خدای نکرده لیمش کنید. من اگرم داره دیگه باید دوباره بازش کنم، درستش کنم و درد سری داریم. ما چسب حرارتی هم واسه هم بده ها، ولی من وقتی چسب حرارتی میکنم ماست میزنم. چسب حرارتی حداقل از لیم بهتره. لیم حداقل ریه رو اذیت میکنه. حرارت میدم قشنگ دیگه، حرارت بدید که مویرک هم وسطش رد نشه. خب اون دیگه رو دکمه هم داره، راحت هم واسه خودم. حالا من چون یه گوشی دیگه ندارم، گوشی خودم هم صدا ضبط نداره، نمیتونم واسه اون تستش کنم. اگرم کار نکرد اشکال نداره، فدای سرتون. کار نکرد ویدیوی دیگه با جاش میذارم، ازش درستش کنین، لذتشو ببرید. اگر این کار نکرد خدایا که کار کنه، ولی کار میکنه.
بچه ببینید میکروفون خالی نمیشه، میکروفون خالی اصلا کار نمیکنه. میکروفون خالی اصلا کار نمیکنه. بله میکروفون خالی اصلا کار نمیکنه، باید با برد هندزفری بزنیش، همین برد خودش. خب بریم برگردیم. خب بچه امیدوارم از این ویدیو لذت برده باشید. بچه بذار اینم واسهتون جا بندازم ببینید چطوری. بچه ببینید این دکمه زردا رو میبینید الان، این دکمه زردا رو میبینید خفیفه، این دکمه زردا رو میبینید، اینو دیدید که دو تا جای دکمه داره کم و زیاد و این چیزا. این دکمه ها رو به اونا بزنید. بله این دکمه ها رو به اونا بزنید. خب حالا ببینید اون یکی رویش هست، اون سوراخ ریزه رو دیدید اینجا؟ ببینید این سوراخ ریزه رو اگر ببینید خوبه، ببینید الان دیگه شاید ببینید اون سوراخ ریزه باید میکروفون بیاد سرش، فهمیدید؟ اون سوراخ ریزه باید میکروفون بیاد سرش. بزنم جو قشنگ ببینید هم. خودتون بلدید. خب بفرمایید اینم از این میکروفون قشنگ ما میزنیدش داخل گوشی. بعد این سوراخ ریزه که گفتم بهتون الان دیگه میبینید، اون سوراخ ریزه که بهتون گفتم اونو میگیری جلوی دهنتون باهاش حرف میزنید. خب الان من دیگه گوشی دیگه ندارم که واسهتون تست کنم، گوشی خودم هم چون اپل شیشه و قدیمیه دیگه نمیدونم چرا نداره صدای ضبط و نمیتونم واسهتون صدای ضبط رو بذارم. خدا حافظ تا ویدیو بعدی. کیاوش یار احمدی هستم. گود بای.